السلام علیکم برادرای عزیز. اما که من گم شدگی هستند محمود و سعید. سال تولد 14 ینور 1986 در شهر سوچی. کسی که در یگان جا دید به همین نمره خواهش میکنه که زنگ زنید. سلام و درود به پایان دوستان عزیز. خدا نگهبان تو باشه. خیلی دیده که مقصد اکای سعید جان محمود و سعید گم شدگی به خاطر الله یک لایک یک کامنتر یا همه شما هیچ نمیره تا که ویدیو ما پهن شود، یعنی که ما سونکار نمینیم. این مثلا یک بعد دیمش برادر عزیز چی مسئله گاو زنی بدم. مسئله همی که در همی کارای خیر چی یاردم باشه چی کمک باشه دستگیری کنه تا این ویدیو پهن شود. برادری که دین سوخته بود من رقمای تلفنش هم موندم فقط برای کمک کردن، یعنی که زنگ بزنی بچه سوخته بود در شهر. الحمدلله خدا رحمت و مغفرت کنه بردن جابجا کردن، یعنی که در خونه شون راستیش صورتو چلوی کردن به حد بیزیب سوخته بود، یعنی که بعد جون برمد از تنه دیگه چی میگم دیگه فرق نداره تو چه میسوزی تیپید میشه پورا میشه، یعنی که دردی نمیبینی. با اون خاطر احتیاط باشه در جای باشه نباشه یکم درجهش به فکر پروردگار راه اسلام بعد وطن بعد پدر مادر کنی تا یک زلال نرسونه بر جامعه و با اهل بیت خودتون. خیر روزی برادرم قبل خدا و رحمت مغفرتش کنه چقدر سوم جمع شد. ما در گرچند کارتن هم بدیم برادرو زنگ زدن خیلی به ما واسطه رقمش پیوست بده 52,000 روبل ارسی جمع گیر شده است از نلیچی تا مقصد پیروت کردن همیشه خلاصا 52,000 برادر خیلی با 3 فرزند داره رویش کردن چقدر از خود کنه انیخش نمیدونم اما 52,000 گو جمع گیر شد رویش کردن خدا رحمت مغفرتش کنه. من رقم دادم کارت پرتن هم بودم. خب بعد یک مسئله دیگه برادرو بسیار سوال میته او کپکا بسیار کپکا وقتی در عربستان بودیم کپکا چی بود؟ اونجا گرم بود. مثلا در اینجا کپکا گذاشته بودیم همین توقی من پروست ملو نیستم همین توقی همین توقی دوست میدارم مثلا میخوای خشرو دوست میدارم گم کرده بودیم با نشید ای جو اکه حسن ای پرسپینگ میر با هفته یا تگرفتیم بود سر مگذاشتیم مثلا توقی فهمو که من همین نمو توقی دخترانه دوست میدارم ایم دوست میدارم ریشه، یعنی که حرکت میکنم که اما وقت یعنی که او خرج بود کنم یعنی تعریف هم میشه خشرو نگاهش کنم. یک مسئله دیگه دوستان عزیز مسئله خواهرها من با نصیحت نیستم خیلی نصیحت پدرش نمیگیرم. ما هم خواهر داریم فرزند داریم دختر داریم. خواهرای عزیز مادر عزیز پدر عزیز اکوها و دادر یعنی که خواهرها و اپوها را نظارت کنی. خواهرایی که یک اگر چند همه میبینی احتیاط باشه. یک خواهر سحری زنگ زد خیلی گریه کرد صورت میگیرن قطعی دوگانه و مقصد یگان همسینفو یگان معرکه ده بعد همون صورت ها از اینترنت هم اجزای شبکه های مجازی سه شده که مردم برای پرسموتر میبخشی چون چکا میکنن. خدا اکر نگهبان باشه. بعضی همه بلاگرها در نظر ندارم مقصد همه کسب داریم بعضی برادرها خدا اکر نگهبان باشه برای پرسموتر سخت و نرسه بعضی تا در ناخونک میبخشی خواهر اپای خودتون میمونه تو پرسمون تر لایک بمگیری. مقصد احتیاط باشه همه مردم دخترای مردم صورتاشو نمونه. خواهر گیره دوره شوهر کرده شوهر جدا شده صورتش در اینترنت پرتافتیان زیغ میشه. دوستان عزیز خواهر عزیز کدمی صورت داره صورتاتون رو دلیت کنه در یگان تلفن دوگانه جوره پوراتون باشن او دلیت کنه، یعنی که شما یاش هسته اولی جوان هسته خصوصا این دخل داره به زنها شما یعنی که چیکار میکنه وقتی صورت میگیره پگر و شوهر میکنه صورت شما در اینترنت اینستاگرام مقصد نکلاس چیزی میغلطه یک شوهر میبینه ها این مردینی و اینترنت شده وای فکر نمینه که خیلی در وقتی یوشش بود یا صورت یگان جا گرفت بعد مقصد ترشی زندگی بیزیبی زندگی سر میشوده. با همون خاطر احتیاط باشه. بعد شوهرها برادرانی که مقصد اویلدار میشه یکی غلفت صورت امو اویلت در یگان اینترنت میبینی یگان چی اول همه جانب نگاه که میگن یک کس که نسبتش یک گاو زدن حضرت عمر میگه 70 پهله هم کار نگاه کنی 70 بعد 71 پهله بعد میتونی چیزی که تصمیم گرفتنی بکنی. با اون خاطر در او سراسیمه نشه زندگی یک کس جزیر نکنی. یک آدم 18 21 سال فرزند کلون میکنه با دیل پر به شما رو میبروره میتیه و مال نیست بگیرید در کوچه پرتویش. من که با نصیحت نیستم پروس زیغ میشه ده
برادرها میگن که تو ملای چوی که مردم میگوی، یعنی که با مردم ما خیلی شدیم بسیار مراجعت میکنن به هر نه تنها با ما، با دیگه برادرایی که به همین شبکه‌ها سرکار دارن، خود به طرف مشینکی باشه، خود به طرف دوستاری باشه، برادری باشه، یگون کمک باشه، احتیاط باشه. شخصایی که کار میکنه در پاسریدنیکو، شخصایی کار میکنه در پاتین، در رجیستراسیون، در سیم اسپوری، همو آدم بشناسه بدونی، بعد سنبته، بعد بعضی از همو زلاتای کرانه برمده، پرونه برمده، چکسه برمده، مردم حرکت میکنن که الله در همه سوم بگیرن، چیکار کنن؟ بعد هم خیلی نمیتیم واوریم، هم خیلی گپ چپ بعد زیاد میشه، قرضداری سر میشه، بعد با هم خیلی اینترنت ها برمدین چی میگن؟ سوم میتیم زیاد میکنن، با ابراد نمیتیم، فند فریب، یعنی که احتیاط باشه، حرکت کنه. خداوند کل گناه ما را عفو سازه، برای راست همه ما را هدایت کنه. پدر مادر عزیز، فرزندان را احتیاط کنید، برادر عزیز خواهراتون یعنی احتیاط کنید، صورتاشو در هر جا نروان. برادرایی که صورتا یک کس نسبت یک کس میپرتوین احتیاط باشه، دختر یک کس در اینترنت نپرته، وای ماشینی که وای دزدای دروغگو وای چه خطشان صحبت کنه، یعنی پس اکران همین کارا حل کرده شون خوبه. با آب روی یک کس بازی کردن، یک کس در اینترنت گذاشتن، ای از روی مسلمانی نیست، هم از دیدگاه اسلام، هم از قانون جمهوری تاجیکستان، خصوصا یا قانون فدراسیون روسیه جوابگاری داره. اگر هم آدم در بالای شکایت بنویسه میتونن که تو با جریمه کلان یا با حبس گرفتار کنه. به همون خاطر با آب روی مردم بازی نکنه. خداوند نگهبان همه ما را برای راست هدایت کنه، نصیحت کنه. نردم پروسو خوب است، یک کس تماشا میکنه.